پروانه حالا توی یخچال داره تا من برم پیلخنده زیانا و برم من کار و جی میارم. خبر کنی؟ امام داخل خیابون پروانه کنه پروانه هم رونه بابام یسقال بیارم خود ما خیابون ندیم کنی خب چیه خب تنایه؟ خم تنامه نه؟ امام کار بجرم الو
کنی و دین سنی و من ودی کار بجردم هر جا کار نیست ها بیا همین بیا همین تفون کار کنی بیا باش خمون باش الان بیام خب منتظرتم خدا خدا نه تا بحث فرزانه ما تا کار رو جیب کنم چطوری خوبی عزیزم؟ خوش آمدید خوش آمدید بفرمایید بفرمایید برو باش سلام خوبی خسته نباشین چطوری؟ خوش آمدید آدم کارسی یه کاری سیزوز هم یه همسر میونه تازه به تو دنیا همه یکی میترم کار هونه نه انجام برام چی نایتری برای مثلا کاری چیز زنجور کنی تر تمیز کنه چشید چی هر کار بود ها باش اشکال نداره صبح زنگشی زنم چه انشالله برای انجام اگه زمانی هم خاصی هونه خون یه ویلوی خون سکارم خاصی هم تری مونه خون هم مثلا یه کاری چی بویه بیایی سیم سکنی چیز خون تیچایتی باش خوب باش امیر تی بشقابچیل آماده کن یه پیاز هم سبر بده دست کنش و بزو یه پیاز ساله بیا تا من هم مامی چی کاری انجام تو سفره نبوه و بگو ماما تو پنش کنم اینطوری پسرم سفره نیست بکن نونه هم بسرش کاری نیست انجام داد بله بایستایی باش قبل هم بود زرا oyunumuza içelim şu biz zahmet. İyi tamam ben Çay mı bu? Şu nasıl çaydan şu mu? Xo'p, sizin şu daxilash. Zara خودی او چه میگی سیگاری بزنم تا ساعت 11 شب
بفرم بفرم خب این گلگه نه مویسیم چی میرنی اینجا رفت میلان نه رو من آره بیاری ها یه چیز رو من آره بفرمایید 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 آقا بفرمایید دست سفره آفرین خب شکر بشو سه سفره و بشی تا میگم عزیزم دستی در بگو جلس براش بزن بشی تا بی زحمت این سیمی داخلی هم دست در نکنه ماما شما که من چشم بدید bunu bayram gününden başla. Böyle. بفرستیم Kaldı.
میسی خود سکنی خوب رای؟ آخر برم بکنم سوا امتحان از سوا وقت داری چه بیکار کنی سی چیز؟ امتحان ایدم بعد زوری بعد از او اشکال نداره دست در نکنه نه نداری هونشو برسونی؟ باشه برم میشه برم در خدمت دست شما. در نکنه قربان عزیزم خداحافظ سویس ماشینه بر سویس ماشینه بر خداحافظ یخچالم آوردم مسکینی چقدر ببینیم شده آخرش از گرد نرافه سیم فرما تو رفته به کجا؟ من رفتم دومان خود چشم کنم به جون خیلی چطور؟ رونده آبزی خب فرزانه؟ ها با میگه سوارا ها میگه همسایه مبینه با تشاوره به دنیا منیده چطور بیامشیم دارم سری کنم خستگی در کنم بعدن چه خبر؟ بعد چی کنی؟ سه تا بیام تا یخچال آوردم با منه بشورینش چسیفه چسیفه با منه بشورینش تازی بستش کن بمیزش کن یخچال خوب میکنی چه نیست داخله بابه باید بشورینش مایه بیا
بیام کتابه بیارم صبح امتحان داریم. برای یه مباحثه خانه چطور ناراحتی؟ لوزی خدمون کنم رو جمعه اشکال میاره درسیابو نگران نکن خدا. همه چی درسیاب. صبح تا بخونیم سی امتحان شد. انشالله همه چی درسیاب. با هم میریم دنبال کار. نگران نبود. این کتاب صبح امتحان داریم باید حتما خونده بابا. خدا نگران نکن. بسپارش به خدا خوش نکنه. نگران نکن. اگه زنت درگیر بکنی نیتاری سبا امتحان خوب بی. زنت را داخل بچنه. کتاب خونی. باش. نگران نکن. باید این مباحثه بخونم. بیا بالا. سبک شناسی داخل امتحان سوریه حتما باید بخونی. اگه یکی از تعاریف مهم سبک نحوه گزینش است. اگه جا خالی اومد سیت بنوشته یکی از تعاریف مهم سبک چنه اگه نحوه گزینش. یعنی چه نحوه گزینش؟ یعنی سبک حاصل گزینش، تعابیر و ادعاهای خاصی از میان انواع تعابیر و ادعاهاست. اگه چنان که ملاحظه می شود این تعریف شبیه به تعریف علم بیان است، منتهی باید توجه داشت که در سبک شناسی مسئله بسامد مطرح شده و در علم بیان نیست. مثل این معنی نه که سبک شناسی اینه باید مفهومی داخل برگه بنویسیم. مثلا این بیت ایگه قاعده ردیف ایتیش مشخص کن. چگو سپیدش سر برافنون دوان آبش از برف پیری به روی سپید شد چو درخت شکوفدار سرم از این درخت همین میوه غم است برم. این شعر اولی از سعدی هست. هوش بود سعی نیست این شعر از که باید بگیم از سعدی. یه هم از جامعه. خب این مبحثی که خواستم رفت بکنم که حتما میومد دیگه مبحث 12 که در مورد مضاف الیه و موصوف یا مضاف صحبت کنیم علاقه احترامه. خب دیگه از قبیل اطلاق لفظ شما به جای تو ایشان رو به جای او باید صدا بگیم. یعنی نباید به یه شخصی بگیم تو، بگیم شما، او. حالا مثلا بفرمایید یه جا بشینید به این علاقه احترامی. علاقه احترام داخل مبحث سبا حتما یا باید خونده باید. چه بخونم؟ باشه میگه چند رو خسته بودم میخوام استراحت کنم. تو صبح زودی یرزون کنم. اشکال نداره برو استراحت کن. من رو خیلی خسته بودم. اشکال نداره.
مطابقه میکنم